همه پاریس رو به عنوان زیباترین و رمانتیک ترین شهر دنیا میشناسن و خیلی آرزو دارن واسه یه بارم شده به این شهر سفر کنن. پاریس جاذبه های فراوانی داره و بناهای تاریخی، خیابونا و محله های مشهوری داره و خیلی جذاب و رمانتیکه. اما در بین تمام این جاذبه ها و دیدنی ها، آوازه خیابون شانزلیزه در سراسر جهان پیچیده. میگن طرف انگار یه جوری داره تو خیابون شانزلیزه را میره. برو سریعتر را برو دیگه. راست میگن، چون این خیابون پر از مد و تفریح بوده. امروز هم میخوایم در مورد خیابون شانزلیزه صحبت کنیم. پس در ادامه با آلپاریس همراه باشین تا به صورت تصویری این خیابون و بخش‌هایشو براتون به تصویر بکشیم. خیابون شانزلیزه پاریس خیابون خیلی بزرگه، وسیع و مشجر و سرسبز و به طول نزدیک به 2 کیلومتر در دل شهر پاریس قرار داره و تقریبا تمام برندهای مشهور دنیا، کافه ها و رستوران های لوکس و مشهور در این خیابون حضور دارن. قابل توجه خانمای سانتیمانتال این که این خیابون پر از بوتیکا و آرم فروشگاه معروف و لوازم آرایش و لباس و دیگه هست دیگه. تمام معروفا اینجاست. و چطور به این شهرت عالمگیر دست پیدا کرد این خیابون؟ اگه بخوایم در مورد تاریخچه این خیابون صحبت کنیم باید به سال 1640 میلادی برگردیم. خیلی عقبا. اون موقع در این منطقه فضاهای وسیع و خالی زیادی وجود داشت و به همین دلیل ردیفی از درختها در امتداد هم کاشته شدن که بعدها به یه خیابون تبدیل شد. جالبه بدونین که شانزلیزه به زبان فرانسوی به معنای زمینهای الیزه است که در اسطوره‌های یونانی معادل بهشته. در سال 1724 این خیابون گسترش پیدا میکنه و به سایز امروزی میرسه و در سال 1994 پیاده‌روهای وسیع و بزرگ این خیابون بازسازی و نوسازی شدن و رفت آمد توش راحت‌تر شد. ببینید چقدر آدم داره توش راه میره. ببینید همیشه همینجوری شلوغه، شب و روز فرق نمیکنه. تا سال 1858 ظاهر پیاده‌روهای خیابون توسط بارون هوسمان اصلاح و بازسازی شد. البته رفته وقتی که شاه‌های مختلف، آدم‌های گنده اومدن تو فرانسه، یه دستی روی خیابون کشیدن و هی خوشگلتر و باشکوه‌ترش کردن. حالا اوج جذابیت و تغییرای این خیابون در دوران ناپلئون سوم به وقوع پیوست. در این دوران فواره‌ها، آبرگذرها و همچنین روشنایی شانزلیزه تجهیز شد. کار ساخت بنای طاق نصرت برگرفته از معماری رومی هم در سال 1836 به پایان رسید و تا امروز به عنوان نماد این خیابون خودنمایی میکنه. یعنی سر شانزلیزه وقتی که وایسی، یعنی وسط خیابون وایسی، این طاق خوشگل رو میتونی از دور تماشا کنی و اصلا جون میده واسه عکاسی دیگه. راه برام ترافیک میشه چون یه عده میان وسط خیابون میخوان عکس بگیرن. خلاصه مراقب ماشینا باشین وقتی میخواین عکس خوشگل بگیرین. برای سالهای خیلی زیادی شانزلیزه میزبان بزرگترین جشن‌های فرهنگی پاریس مثل نمایشگاه جهانی در سال 1855 بوده. البته از 1970 این خیابون بخشی از مسیر تور دوچرخه سواری فرانسه است که دوچرخه سوارا در پایان مسیر در میان انبوه جمعیت از اونجا عبور میکنن و مراسم پایانی رو جشن میگیرن. خلاصه که هر چقدر از این خیابون بگم و به تصویر بکشم در این فضای ویدئویی باز کمه. خلاصه باید تشریف بیارین اینجا با تور ما، یعنی با تور آلپاریس همراه باشین تا کلی کیف کنیم و جاذبه های اینجا رو ریز بریز تماشا کنیم. البته قهوه های لذیذ و دلچسب اینجا رو فراموش نکنید.